خوشبختی گاهی آنقدر دم دستمان است که نمی بینیمش، که حسش نمی کنیم. چایی که مادر برایمان می ریخت و می خوردیم خوشبختی بود. دستهای بزرگ و زبر بابا را گرفتن خوشبختی بود. خنده های کودکی هامان، شیطنت ها، آهنگ های نوجوانی من خوشبختی بود. اما ندیدیم و آرام از کنارشان گذشتیم. چای را با غرغر خوردیم که کمرنگ یا پررنگ است، سرد یا داغ است. زور زدیم تا دستمان را از دست بابا جدا کنیم و آسوده بدویم. گفتند ساکت، مردم خوابیدند، و ما غرغر کردیم و توپمان را محکمتر به دیوار کوبیدیم. خوشبختی را ندیدیم یا نخواستیم ببینیم شاید. اما حالا دوست نازنینم، هر کجا که هستی، هر چند ساله که هستی، با تمام گرفتاری های تمام نشدنی که همه ایمان داریم، امروز را قدر بدان. خوشبختی های کوچکت را بشناس و باور کن. عشق را بهانه کن برای بوییدن دامان مادرت که هنوز داریش، برای بوسیدن دست پدرت که هنوز نمی لرزد، که هنوز هست. بهانه کن برای به آغوش کشیدن یک دوست. رفیق جانم، خوشبختی ها ماندنی نیستند، اما می شود تا هستند زندگیشان کرد.